فروختش در افغانستان است، کابل است، صادرات بیرون هم داریم نداریم؟ میگن گردیس مکان چوب است، برعکس ما زغال سنگ از کابل به اونا روان میکنیم، شعبه و نمایندگی داریم. دی 18 دانه یک کارتن قیمتش چقدر میشه؟ از نگاه اقتصادی از زغال بومی از چوب که امروز سرسام‌آور قیمت شده، از چوب کرده 50% ارزان است. 2 خشت زغال برکت ساعت 9 الی 10 شب در بخاری بگذارن، به نماز صبح ساعت 5 الی 6 بجه این قوق و آتش داره که میتونه رویش دیگر بگذاره آتش بکنه. د زغال و شورای دلته جوړیږي چې هغه اصلي مواد دي. این را دمابین او تر میکنیم، شور میتیم که مواد امو کتاو مخلوط شود. با بعد از او که مخلوط شد با میبریم در زغال و په اخر که بیام وای چه تولید وطن، افتخار وطن. د ماهیپر میډیا خوږو لیدونکو سلامونه. په دې هیله چې روغ او جوړ بیاست. تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کابل کې ژمی پر رسیدو دی، نو هر چا سره د دې غم وي چې ګاز واخلي، که خس واخلي، که زغال واخلي. نن راغلی یو زغالو یوې سترې فابریکې ته، تصفیه شوي زغال. البته دا چې تصفیه شوي زغال څه دي او څنګه جوړیږي، د دې فابریکې له مالک سره په ټولو برخو باندې خبرې لرو. را سره پاتې شئ، خپرونه ډیره جالبه او په زړه پورې ده، تر پایه وګورئ. د زغالو د دغې فابریکې مالک را سره دی، غواړو له ده سره د دې زغالو په اړه پوښتنې ولرو. دی به ما سره په خپرونه کې وي انشاءالله. حاجي صاحب ستړی مه شئ. قربان دستم. صحت دې ښه ده؟ بخیر اغلی جوړې؟ خوش آمدین. زنده باشین. زنده باشین. صفا و تشکر. زحمتتان ببخشین که از اینکه شما آمدین در کارخانه زغال سنگ سخندان، از تولیدات ما، از اینکه ما چه تولید میکنیم، تولیدات وطن واضح است که افتخار وطن. شما هم خوش آمدین. زنده باشید صاحب. دیگه کار شما، احساس شما همگی قابل افتخار است به هم مردم افغانستان که شما در وطن خود سرمایه گذاری کردین. حاجی صاحب محترم، در اوایل با بیننده های ماهیپر میډیا اگر می خود یک تعارف کنین، باز انشالله که پرسان دارین. حاجی اشرف سخندان هستم، مؤسس کارخانه زغال سنگ تصفیه سخندان. البته از سال 1397 به این طرف ما تولیدات و پروسس زغال سنگ ایجاد کردیم، یک زمینه کار به مردم ایجاد کردیم. بسیار خوب. یعنی تقریبا در 97 شما ایجاد کردید؟ دقیقاً در 97. خب بسیار خوب. حاجی صاحب، در اصل خو زغال خانو زغال سنگ که از می معدن افغانستان ای داخلی است یا بیرونی است؟ در مجموع پیداوار ما خوشبختانه که ما تمام پیداوار داخلی را استفاده میکنیم. حتی بسته‌بندی ما کارخانه‌های کارتنسازی در خود ملک است، یعنی یک کارخانه پاک و صاف وطنی، همه چیزش پیداوار وطن است. یعنی در کارخانه که می داخل میشی تاخیر کل وطنی 99% ماشاءالله داخلی است. قربانت. حاجی صاحب، این زغال که از معادن آمد و شما از اوجه شما خریداری میکنین تا اینجا به شما میرسد، تا تصفیه که میرسه اولین مرحلهش که اینجا ما میبینیم از کجا شروع میشه؟ اولین مرحله همی جایی که هستیم ما و شما زغالا در استاک یا در میدان پروسس تخلیه میشه، بعد از اون مواد برازی اضافه میشه، بعد از اون میره در میکسر و خردکن، بعدش هم میره در پرس با فشارهای 200-250 تن و خشت یا آجور تبدیل میشه، بعدش میره خشک میشه، دوباره تا کارتن میشه و با مشتری عرضه میشه. اینجا که حاجی میبینیم این زغال به شکل خاک اینجا شما میارین از اون معدن که از معدن‌های مختلف افغانستان. خوشبختانه که افغانستان از این طلای سیاه به نهایت داره. تمامش از معدن افغانستان است، مثل بلخاب، مثل دره صوف، مثل و معدن‌های دیگه مختلف در افغانستان است. یعنی حدوداً از 10-20 معدن هم از 10-20 جا هم زیادتر است. تشکر حاجی صاحب. پیش که اشاره کردین این پروسه میخوایم که این هر پروسه را از نزدیک ما در خدمت هستیم و ببینیم کارمندا که پروسه را چه رقم یا ما در خدمت هستیم. شما بفرمایین از الف تا یا بریم از اول مرحله حاجی صاحب. بفرمایین صاحب.
حاجی صاحب این مرحله اولش است. قربانت، اول ما به این مرحله اول زغال عوار میکنیم، روش میلاس مایه است که هم چسبنده است، هم بوگیرنده است، هم در احتراقش هم کمک میکنه که زود سوز شود. اول ایره میکس میکنیم، میریزیم، بعدش ایجا میکس میشه، میره سر میکسرها و آسیابای ما. حاجی صاحب میلاس هم اینمی موادی است که ما این مواد کیمیایی مواد است که میلاس یا شیره قند. اگر ساده شود، ساده تر شود، یعنی شیره لبلبو. خب ماشاءالله این هم از وطن. بله این هم از وطن است. خب این در سوخت کمک میکنه. این هم در سوخت کمک میکنه، هم در بویگیری کمک میکنه، هم در چسبندگی کمک میکنه. که امی زغال چون از جنس سنگ است، جنس سنگ ما نمیتونیم او را بدون هیچ مواد منسجم بسازیم. بنابراین میلاس است که باعث همه کارا میشه. خب این مرحله اولش است. بله میشه و بعد از این میایه سر آسیاب. میشه اگر از کولرام نیاز داری هر دو یک چیز دیگه. یا هم ترکیبات میشه که در مجموع باعث خوشسوزی زغال میشه. خب بسیار خوب. از معدن‌های مختلف، ای از در ایسوف است و از بلخاب. بازاریش فرق نداره. میکس میشه، خوشسوز میشه دیگه هم. یعنی میگه مثل که ما آمیانه تر بگیم قابلی میکنیم. قابلی میکنیم، مثلا کروت و غوڑی سر این قابلی است، یعنی ذائقه‌ش بالاتر میبره. بعد زغالا میآید تو اینمی. اینجا خب مرحله آسیاب و مکسر است هر دو. ایره دیگه اینجا میندازه طرف ماشین میره. بله این ذرات بزرگی که اینجا داره در مجموع آرد میشه. خوی دیگه میده میشه. بله باز در پایین میبینیم که یعنی تمام اینا به آرد تبدیل میشن، مثل آرد میشه. بله. خب حاجی صاحب میریم دیگه مرحله شو میبینیم. ما در خدمت. لیدونکو د زغال فابریکې دغه برخې ته راغلو. هر شی شوروا به تاسو لیدلی وي، د زغال شوروا دلته جوړیږي چې هغه اصلي مواد دي. بیادر مندنه باشی. زنده باشی، سلامت باشی. خوب است. شکر، زنده باشی، آرام باشی. اسم مبارک چیست؟ اسم عبدالفواد. عبدالفواد خان. نالی چی را جور میکنی بخیر؟ شیره لبلبو را. شیره لبلبو؟ بله ها. حالش لبلبو که زغال چی کار داره؟ این خاصیت یک چی داره، چی میگن، چسبو که داره. این را دوابین او تر میکنیم، شور میتیم که مواد امو کتاو مخلوط شود. با بعد از او که مخلوط شد با میبریم در زغال خالی میکنیم، گدوات میشه در زغال میره. این زغال این مواد از کجا میاره؟ این را از سمت شمال خریداری شده بود. زینی لبلبوی بغلان است. بله ها. خوی لبلبو که کاشته میشه مردم زیاد کم میخره، خوی اکثرش در این فابریکا میاره. دیگه ازش موقع معلومات صحیح من ندارم. معلومات ما صحیح داشته باشم. خو اینجا که میاری خشکش میاری؟ خشکش نیست، امی چی در اوش هست. تفلیش هست امی موادش هست. بازو اوش از بغلان میاره یا اینجا ماشین چیز داره؟ نه، ادم بغلان در برجی پر شده. در برجی جا او ذخیره داره، از اونجا ما میگیریم میاریم دایی دمابین دی کشتی او میکنیم استفاده میکنیم در زغال. اینجا چند بوجی مندازی با چه قوام مندازی؟ یک ذره معلومات بده. یا نسبت سر برجی شیره است، خورد کلان داره. اگر خوردش باشه یک تاش او اعلام میکنیم، یک تا شیره او میکنیم. اگر برجیش کلان بود دو تاشتاو که یک تراو کدم خالیش که شد پس او اعلام میتون بابش میکنم با استفاده میکنم. حالا در جریان کار یگان وقت دیگه دل تنگ میشه چیزی شیر میخوانی؟ یگان تا شوقش بیا میخوانم چیزی که در ذهنت بگه. مثلا چی میخوانی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با چرخ فلک منات کمر شکن است،
به رنگ لباس من از آخر کفن است. مغرور نشو زندگی چند روز است، در زیر زمین شاه و گدا یک رقم است. او ماشاءالله چقدر مفهومه. برای خدا سر کل گیره هم کنی 400 رپا روز پیدا میکنی در وطن خود. بسیار افتخار. ما خود راضی هستیم. تشکر بیادر. زنده باشی، بخیر باشی، آرام باشی، خلاص شو. خیر. حاجی صاحب آسیاب مرحله دوم است. بعد از اینکه از آسیاب زغالا پایین میریزن در مجموع بهار تبدیل شدیم، با مایع هم میکس شدن. وقتی که میکس شدن از نزدیکتر بیاین ما شما را زغالی که ما پیشتر از پایین ریختیم، آره دیگه چیزی به این نداره، آر داریم و شکل آر. بعدش هم چسبندگیش هم اونجا خوب میکس نمیشد. حالی که وقتی فشار میدیم خودش به دیگه منسجم میشه، یعنی با همه ذراتش میراث اثر کرده. بعد از او هم با دست بچه ها پشت پرسای ما مندازن، چون کمبود انرژی داریم. اگر نه دستگاه 100% فول اتومات است، چون در افغانستان انرژی کم است، ما بعضی کارها را ساده سازی کردیم. این ماشین‌آلات تجهیز به واردات بیرون از دیگه. بله، ماشین‌آلات تقریبا از قطعات مختلف جور شده، مگر هم بسته‌بندیش از ایران شده. ایران؟ بله، یعنی خود ماشینات از ایران نیست، البته بسته‌بندی ایران کرده. اینجا باز کارمندای مسلکی شما آموزش دیده که بله ما کارمندای کسایی که اصلا در ایران هم خوشبختانه که ماجرای ما هر کس هر کسب آگاهی و معلومات پیدا کرده بودن، ما هم اونا را پیدا کردیم. گفتیم بجای از اینکه در مهاجرت و در فقر کار کنی، در غربت کار کنی، در ملک خود کار کنی. تمامی کارگران یعنی یک دوره در ایران کار کردن. انشالله از وقتی که زمینه کار ما ایجاد شده نیاز بر رفتنشان نیست. همون امکانات، همون معاشات بهترتر ما برشان. ولی سبی قالب بندیشان بسیار مقبول، بسیار مطابق. دستگاه فول اتومات کار میکنه، یعنی به نفر نیاز نداره، خودش اتومات زغال خاکر هم میاره تو در قالبای خود پر میکنه، بعدش اتومات فشار میده. اینمی برادری که مسلکی است دو کار وظیفهش است، یکی اندازه های خشت مراعات کردن وظیفه از ایناست، یکی هم برداشتن چیندن. حاجی صاحب این خب پروسه هم مثل خشت است نه؟ بله چرا می خشت می ماشینا رو مردم به کار نمیبرن؟ از خشت هم داریم، فتی خشت هم داریم، بستگی به سیزن کار میکنیم. یعنی تابستان ها میریم در بطی خشت، زمستان ها میاییم هم در زغال. ماشینالات هم تو داره؟ بله، همین ماشینالات ما یعنی در هر دو بخش ما فعالیت داریم. تشکر حاجی صاحب. دیگه بخشش بعد از این میره با؟ بله، بعد از این که تو در کراچی ها چینده شد، هر کراچی اندازه ها معین است، آماده حرکت شد، کارگر دیگه میایه و میبره. خب در میرم بخش شما بفرمایید صاحب. ما البته 5 پای ماشین ازی داریم. بله. این ماشاءالله بسیار خوب یک ماجرا جور کرده. بله ما در هوایی که فعلا هوا مناسب است یا در آفتاب در نور خورشید چون از اینا کمتر است خشک میکنیم. بعدش وقت موسم میرسه در خشک‌کن باز استفاده میکنیم. میره؟ بله، یعنی توسط خشک‌کن خشک میکنیم. حاضر توسط آفتاب خشک‌کن هم علاوه از آفتاب یعنی مصنوعی دیگه ماشین میتونه شده. بله در زمانش که حال حاضر که هوا مناسب است، اگر ما یعنی مشکل به عرضه شویم
تقاضای بازار زیاد باشه باز از خشک‌کنای استفاده میکنیم. یعنی هیچ زمان کمبود زغال برکت در بازار احساس نمیشه. حتی قیمت هم مثل بازار بومی نظر به عرضه و تقاضا بالا و پایین نمیره. یعنی نرخ‌های ما ثابت است در مجموع. ما خواهش ما نیست که هموطنای ما باید انشالله. حاجی صاحب وقتی که نام زغال مردم میبینه یک نوع بیم و ترس داشته میباشن و اکثرت واقعات هم شده، چون این خود تصفیه است. فرقش به او کدام چیزا است؟ من عرض کردم که وقتی که ما همین طی مراحل خودم میکنیم با میکس کردن میلاس و پرس کردن زغال برکت در سطح دنیا یک روال است، یک روند است که استفاده میشه. در افغانستان یک پدیده جدید است، مردم آگاهی نداره، تبلیغات مختلف میکنن. ما وعده میتونم که زغال برکت بوی دود 90% کمتر از زغال بومی داره. هیچ استرس و تشویش هیچ هموطن ما نداشته باشه، آزادانه استفاده کنه. هیچ حتی بخاریایشان دقیقاً ماهی یک بار باید بتکنن. در غیر از او زغال بومی حداقل هفته 2 بار، هفته 1 بار. حاجی صاحب شما به این بخش صحیح اشاره کردین. ما شما اینی فعالیت هایی که بخش ایمنی داره به صحت یگان مدیریت داشته باشه، ای از صحت عامه و محیط زیست یگان جواز چیزام داره، شما این بخش ها را در مراحل کردین؟ بله، شرکت زغال سخندان در سال 97 اجازه محیط زیست زمان خود داره. هر زمانی که ما طی مراحل جواز میکنیم و جواز محیط زیست هم میگیریم، فعلا هم داریم. باز که از این نظارت شده از اون چیزی که شما وعده دادین نمو تو بر آمده. بله. دیگه هموطنای ما دیگه چی میخواین؟ دیگه هموطنای ما اگر از جنبه اقتصادم بگوییم، زغال برکت اقتصادی تر میاد نظر به زغال بومی. هم از نگاه وزنی که قیمت ها معادل است، هم از نگاه ازی که جا در ساختمانایشان کمتر میگیره، بارجامه ازشان نمیطلبه، با آماده در کارتن است و ضمنشان قیمتشان مساویانه. پس بعدش هم اونا زغالای بومی کلانه که میگیرن خورد میکنن، ضایعات دارن. از ما اصلا ضایعاتی هم برشان نمیآید. اگر قیاس کنیم ما در 20% در کلیات ارزانتر میایم به مشتری. انشالله. مردم در این رابطه آگاهی یک ذره کمتر دارن. اگر ویدیوی ما را ببینن و از طریق ما مردم در این رابطه معلومات به گفته شما داشته باشن، انشالله ما مطمئن هستیم که مردم از استفاده میکنن. حاجی صاحب ببینیم که حالی خشک شد، بعد از این حتمی در کارتنا میره نه؟ بعد دیگه او بخششون ببینیم. باشه چشم. بخواه حاجی صاحب دیگه این کارتنا را که میبینیم دیگه این مرحله بسته‌بندیش است انشاءالله. بعد از اینکه زغالا خشک میشه آماده کارتن شدن میشه، کارگرای مخصوص کارتن میآید به هر کارتن 18 دانه زغال 18 دانه جا بجا میکنه، سرش بسته میکنه. اگر تقاضای بازار بود بازار میره، اگر نبود در گدام آماده بازار یعنی گدام میشه. خب حاجی صاحب یک موضوع که مهم است، حال خب بخاری هم قسم برآمده، مردم تبلیغات ترکیه است فلانی است، این زغال در کدام بخاری ها قابل سوخت است؟ سوال بسیار خوب و بجای گفتین شما. زغال برکت بخاری خاص نمیطلبه. یعنی با هر بخاری هر کی، حتی من میگم در بخاری های چوبسوز بعضی وقتا خودم در بازار میرم میگن زغال سنگ میخری باید بخاری آنچنانی بخری. من میگم من چون اهل کسبش هستم، کارخانه برکت دارم، برای من بخاری عادی بتیم. یعنی با هر بخاری که هموطنای ما چوب سوخت میکنه، با همو بخاری میتونن زغال سنگ تصفیه سوخت بکنن. هیچ فرقی هم نداره، نه ترکی نه ایرانی. بله، هر نوع بخاری های چوب سوز و زغال سوز هیچ فرقی هم نمیکنه که ترکی باشه یا وطنی ما باشه. ما ارجحیت میتونم که بخاری های وطنی باشه بهترتر از نظر به ترکی. خیر ببینید حاجی صاحب، خود همو احساس وطنیش شما میبینید که در هر چیز توصیش وطنی است. حاجی صاحب
در هر چیز که میبینیم تقلبی یک چیز میبراید یا برآمده یعنی بله در افغانستان طبق معمول امی یک روند بدی است، یک فرهنگ بدی است که در هر کاری که سرمایه گذاری میشه دوستایدگی میآید، از او بی سرمایه کم سرمایه بدون اخذ جواز کارهای مختلف بند کوچک را ایجاد میکنن، باعث نامبد شدن تولیدات وطنی میشه. ما از دولت ما می تقاضا را دارم که جلو متقلبین در هر عرصه گرفته شود، نه تنها در بخش زغال ما، در تمام عرصه ها متقلبین باید کار نکنن که اسم تولیدات وطنی ما بره پایین، برعکس اسم تولیدات وطنی ما بره بالا، ما بتانیم در آینده ها. بسیار گپ خوب است. حاجی صاحب این حال ای بسته بندی میشه باید که سر این بازار اقتصادی سی که فروختش در افغانستان است، کابل است، صادرات بیرون هم داریم نداریم؟ صادرات ما در ولایات به سطح کشور نرسیدیم که خارج صادر کنیم، چون در دیگر کشورهای همسایه ما اکثرا گاز و نفت اینا زیادتر هستن، اونا بدیل به زغال سنگ نمیبینن ضرورت. در سطح افغانستان در اکثر ولایات ما توزیع داریم، نمایندگی داریم. به کدام ولایت؟ فرض محال دورترین ولایت عراق است، ما در عراق هم روان میکنیم جنس ما را. فرض محال جلال آباد به نظر مردم گرمسیر است، ما در جلال آباد فروشات داریم. باز ولسوالیات سرسیر هستند. در مجموع فرض محال میگن گردیس مکان چوب است، مکان چوب است. برعکس ما زغال سنگ از کابل به اونا روان میکنیم، شعبه و نمایندگی داریم. امی در یک کارتن شما گفتین 18 دانه بسته‌بندی میشه چرا؟ خب حالا میایم در قیمتای زیرگر به 18 دانه یک کارتن قیمتایش چقدر است؟ 18 دانه در هر کارتن ما که 18 دانه بسته‌بندی میشه حدوداً دوربر 21 کیلو وزن میشه. یعنی مثبت منفی دقیق گفتن نمیتونم که هموطنای ما بگویم، مثبت منفی 5%، 0.5. بعدش قیمتش هم در تمام شهر کابل حدوداً بین 260 افغانی تا 270 افغانی است. بسیار ارزان. ما خدمات ما است که به دکانداران میرسانیم به 240 افغانی دم در دکان چوب فروشا، اونا به 260 افغانی به هموطنان ما عرضه میکنن. از نگاه اقتصادی از زغال بومی، از چوب که امروز سرسام آور قیمت شده، از چوب کرده 50% ارزان است و از زغال محلی و بومی کرده 5 الی 10%. تشکر حاجی صاحب، شما خوال متخصصی بخش هستین. قربان. اگر یک خانواده 10 نفری بله از یک بخاری استفاده کنن، بله در یک شو چند تا زغال یعنی بریکت برش کافی است که خانهش تا صبح گرم شود؟ اگر دو خشت زغال بریکت ساعت 9 الی 10 شب در بخاری بگذارن، به نماز صبح ساعت 5 الی 6 بجه این قوق و آتش داره که میتونه رویش دیگر را بگذاره آتش بکنه. یک فامیل یک بخاری در یک سال 40 کارتن ما با یک 20 سیرچوب زمستانشانه کافی است و بس میکنه. لیدون کو دیجی صاحب فرمول مولیده چه 40 من لرگی او 10 کارتنه زغال بریکټ زغال په دې تاسو کولای شئ چې په کابل یا نورو یخو سیمو کې خپل ژمی ګرم تیر کړئ. حاجي صاحب دې برخه کې کافي تجربه او له خبرو ښکاري چې په دې برخه کې صادقه وطن دوسته شخصیت دی. راځي چې د خپل د وطني تولید نه د حاجي صاحب د خبرو په تصدیق استفاده وکړو. حاجي صاحب که چېرته زمونږ لیدونکي زیات لیدونکي لرو، دوی مونږ ته کمنټ پرېږدي چې حاجي صاحب به مونږ سره تخفیف کوي، دوی لپاره څه وعده ورکوي که نه؟ ما همی وعده را میتیم برشان که از کارخانه مستقیم برشان انتقال میتیم، تخفیف خاص حداقل 5% هم تخفیف برشان میتیم. 5% او تاسو تر کور پورې انتقال هم دغه د حاجي صاحب د کامرې پر مخ کې وعده وکړله. نو انشاءالله چې زه وینم دا د خسو نه د ګازو نه چې خطرات لري، له نورو ټولو هغو سوختي موادو نه چې په ژمي کې موږ او تاسو له خطرونه اخلو، نو دا کوم مواد چې دی کې وکارول شو، تاسو فابریکه ټول مراحل ولیدل،
دا به د دې نه ډېر ګټور وي حاجي صاحب، همداسې نه ده؟ ما 100% وعده میکنیم که از گاز کرده از نگاه خطرات مؤثرتر، مفیدتر، بی مشکل است و از دیگه سوختا کده ارزانتر و آسانتر است. او په آخر کې بیا هم وایي چې تولید وطن افتخار وطن، آبادی وطن د تولیدات داخلي وطن. بالکل دا شعار دی، دغه شعار به ټول په ځان عملي کړي. حاجي صاحب په وروستیو کې ژمی را روان دی، خلکو ته او حکومت ته هغه ارګانونه چې تاسو سره دخیل دي په پروسو کې غوښتنې او سپارښتنې څه دي؟ ما کدام حرف خاص نداریم. ملک ما 40 سال درگیر جنگ بوده. ملک پسا جنگ مشکلات خاص اقتصادی همه مشکلات داره. ما در مجموع در افغانستان مشکلات انرژی داریم که حکومت ما الحمدلله بسیار در این بخش کار میکنه. انرژی در افغانستان زیادتر شوه، چون ما اینجا با دیزل و با اینا استفاده میکنیم. انرژی بالا بره، سطح تولیدات وطنی بالا میره، قیمت‌های وطنی پایین میاد. چون یگانه چیزی که مشکل کارخانه‌های افغانستان است در مجموع از بخش انرژی برق صدفه. تشکر حاجی صاحب، خدا باشی که وقتتان به ما دادین و همراه مردم پیام خود رساندین. د حاجي صاحب پیغام واقعا ډېر زما خوښ شو، ډېر ښکلی دی چې د وطن په تولیداتو باندې ډېر فوکس دی. د مایپر میډیا خوږو لیدونکو د حاجي صاحب سره زموږ خپرونه د بریکټ زغالو یا هغه تصفیه شوي زغال چې خطرونه ټول پکې له منځه ځي په تولید په برخه کې وخت کې تاسو دا خپرونه ولیدله، تر هغې چې بیا له یوې بلې خپرونې سره حاضرېږو. تاسو ټول په لوی رب سپارم، هر ځای کې چې یاست خوښ او خوشحاله اوسئ، او په آخر کې یو ځل بیا وایم چې د خپل وطني تولید نه په هره برخه کې استفاده وکړئ تر څو هیواد مو له نورو سره سیال شي. الله مو مل شه.